سلام علیکم بینندگان گرامی، تماشابینان محترم. اگر نوارهای ما به شما پسند آمده باشد، در کانال ما ابونه شدن را فراموش نسازید و لایک های خود را دریغ ندارید. همین را قید نمودنیم که اگر یگان سوال هایتان باشد در کامنتاری نویسید، حتما جواب می دهم و مصلحت های مفیدمان را برای پیشگیری کسلی های چاروهایتان دریغ نمی دارم. التهاب سرایتی پیستان ها بیماری شدید گذرنده سرایت زدایی مادینه های حیوانات گوناگون از سن حیوان کلان و خرد شاخدار بوده با شکل های گوناگون التهاب پیستان، این چنین ویران شوی حالت عمومی و زهرالشوی سریشت ظاهر می گردد. برانگیزنده بیماری در گاوها التهاب پیستان ها در حالت های زیاد از طرف استرپتوکوک ها و استافیلوکوک ها به وجود آورده می شود. استرپتوکوکوس اگالاکتیوس گروه های زردآبی به از روی تصنیفات لندزفیلد برانگیزنده حاصل التهاب پیستان در گاوها. استرپتوکوک های دیگر گروه های استرپتوکوکوس اوبریس، استرپتوکوکوس دیسگالاکتیه و دیگران اهمیت اپیزیولوژی ندارند، گرچند که می توانند هنگام التهاب پیستان گاو جدا گردند. استافیلوکوکوس آریوس نیز سببگاری نسبتاً اساسی التهاب شدید و مزمن پیستان ها در پوده های چاروای شیرده باشد. این زینه یکمی کسلی می باشد. این یکی از بدترین کسلی های سینه چاروا به حساب می رود. هر یک چاچ چاروا کانال علاهیده شیری خود را دارد که به همین خاطر به یکدیگر ضرر نمی دهد و از حساب بلند شدن حرارت تلفیابی چاروا از این کسل امکان دارد. تبابت کردن کسلی مستید سینه درد خیلی دشوار است، بنابراین لازم است که سری وقت کسلی مستید تبابت کرده شود. چنانه که در بالا ذکر نمودیم، تبابت شدنش خیلی دشوار است و در این نمودی کسل درون سینه گاو از یک نوع مایع گاز مانند پر می شود که در وقت دست کردن سینه ما گاز را حس کرده می توانیم. این کسل 7 نمود می شود و حالا ما درباره کسلی مستید خونین به شما معلومات می دهیم. شکل های مستید و نشانه های آن: یکم مستید های خونین سریاز مستید، دوم مستید های کاترال مستید، سوم مستید نخدار فیبریاز مستید، چهارم مستید های چرکی و زردابی بنای مستید، پنجم مستید های گمارگی چسکی مستید، ششم کالی مستید، هفتم مستید های سوب کلینیکی مستید. ظهورات کلینیکی بیماری در هر یک حالت علاهیده می تواند خیلی فرق کند. علامت ها از شکل مستید وابسته است که در آن گاو سرایت یافته است. شکل های زیرین مستید ها فرق می کند. یکم مستید های خونین: گاوها پس از تولد کنی از مستید های سرازی اذیت می کشند. بیماری شدید است، درد سخت می کشد، ورم می کند، بعضا سرخ می شود. هنگام شیردهی و حیوان سراسیمه می شود. مقدار و روغن شیر کم می شود. بعضا لخته های سفیده ها در آن می ایستد. مستید های سراز در گاوها تبابت فوری را طلب می کند، وگرنه آن به شکل خطرناک و مزمن تبدیل می یابد و برقرار کردن حاصل شیر قریب غیر امکان خواهد بود. بینندگان گرامی و تماشابینان محترم، از همه شما خواهش میکنیم پسند کردن و لایک ماندن را فراموش نکنید. دستگیری شما پیشروی کار ما می باشد. تشکر به دقتتان.